با درود خدمت شما بزرگواران. در مورد هک شدن اسنپ فود در گذشته به کلیاتی اشاره کردیم و اگر ما رو در یوتیوب دنبال میکنید میدونیم ویدیویی که لینکش در این بالا هست رو ببینید اگر مشاهده نکردید، و اگر در اینستاگرام دنبال میکنید میتونید 3 تا 4 پست قبلی رو یک نگاهی بهش بندازین. یه اطلاعات ارزشمندی هست و میتونه کمک کنه به تحلیل بهتری از فضایی که باهاش روبرو هستیم. همونطور که قبلا هم گفتیم در عصر تکنوکراسی ارزش اطلاعات به مانند ارزش نفت در دهه 70 هست و هر کسی اطلاعات داشته باشه میتونه بیزینسش رو موفق ران کنه و جلو ببره. در مورد هک اسنپ فودم خیلی از مسائلی رو که دوستان تحلیل کرده بودن، مخصوصا کسانی که در عرصه تکنولوژی و آیتی فعالیت دارن، کامل نبود. نمیتونم بگم اشتباه بود، کامل نبود. ما باید بدونیم که اصلا سایبر اتک در نظم نوین چه مفهومی داره. در گذشته به عنوان مبارزه با تروریسم قوانین رو وضع کردن برای مثلا پولشویی که میبینیم در داخل ایران هم در حال اجرا شدن هستش. الان هم به واسطه سایبر اتک ها تلاش میکنن که حریم خصوصی مردم رو تنگ و تنگتر کنن و به خاطر حفاظت از اونها از بر صورت حملات سایبری بتونن ملت رو بیشتر کنترل کنن. به هر صورت اسنپ فود وقتی که هک شد خیلی ها در این مورد صحبت کردن که اطلاعات شخصی افراد، آدرس افراد، تلفن افراد، کارت های اعتباری افراد به سرقت رفته. اینها ارزشی اصلا نداره که اینها قبلا هم به سرقت رفته بود و جمهوری اسلامی خودش نوچه مجمع جهانی اقتصاد و هیچ طریقی از دادن چنین اطلاعاتی نداره و میبینیم که روزانه اخباری از این قبیل به بیرون درز میکنه، مثل هک شدن سامانه ثبت احوال، سامانه مسکن، فلان بانک. برای همین این اطلاعات قبلا بیرون رفته. شما همزمانی که در شبکه‌های اجتماعی عضو میشین مثل واتساپ، تلگرام، اینستاگرام، تمام اطلاعات شخصی شما بر صورت در اختیار اونها هست. حساب‌های بانکی هم که خب آنچنان اهمیتی در حال حاضر نداره، ولی خب در آینده‌ای که رمز ارزها بر صورت روی کار بیان، این اطلاعات شخصی کمک میکنه که اینا که قبلا به سرقت رفته. در مورد اسنپ فود قضیه مقداری فرق داره. اسنپ فود به عنوان یک بانک اطلاعاتی قضایی حاوی اطلاعات ارزشمندیه که میتونه برای شرکت‌های بزرگ بر صورت که قراره در ایران سرمایه گذاری کنن ارزش فوق‌العاده‌ای داشته باشه. اگر به یاد داشته باشیم بعد از امضا شدن برجام زمزمه‌های ورود شرکت‌های زنجیره‌ای مثل مکدونالد و استارباکس و KFC به ایران زیاد شنیده شد که بعداً با مخالفت جبهه ارزشی به تعویق افتاد و بعدم که ترامپ اومد این بازی به هم خورد. ولی مطمئنا در سال 1403 با توافق احتمالی که بین ایران و غرب شکل خواهد گرفت و در این نظم نوین هم قبلا هم اشاره کردیم محدودیت مفهومی نداره، شرکت‌های بزرگ بر صورت به قول معروف جانکی فودها به ایران سرازیر خواهند شد و مهمترین دیتاهایی که مردم ایران لازم دارن رو میتونن از گنجینه‌ای مثل اسنپ به دست بیارن. اسنپ به شما اطلاعات میده که مردم مثلا در فلان شهر برگر بیشتر استفاده میکنن یا پیتزا یا سیب زمینی سرخ کرده یا مرغ سوخاری، از سوپرمارکت ها بیشتر چه تهیه میکنن، در کدوم منطقه تهران مثلا چه نوع محصولاتی بیشتر فروش میره و این اطلاعات واقعا گنجه. یعنی وقتی بهش نگاه میکنیم که شما یک راه 10 ساله رو شما یک شب میتونید به دست برین. شما وقتی اطلاعات داشته باشین مثلا فلان منطقه تهران مصرف پیتزا از مصرف برگر بیشتره، خب میتونید شما سرمایه‌گذاری بهتری داشته باشین و این اطلاعات واقعا ارزشمنده. برای همین این اطلاعات مطمئنا به شرکت هایی که قراره در ایران در آینده سرمایه‌گذاری کنن و حتی شرکت های داخلی باید بدونن مثلا فلان شرکت مثل مهرام یا یک و یک بیاد ببینه مثلا کدوم محصولش در کدوم منطقه بیشتر فروش میره، مشکلاتش چیه و یک دیتای کامل رو داشته باشه و به هر صورت با تغییر بافت غذایی انسان ها که داریم میبینیم یکی از دلایلش تورم هست و دیگری تغییر ژنتیک در مهندسی کشاورزی هست، در دامداری ژنتیک حیوانات رو تغییر میدن و با تغییر غذایی در دام و طیور باعث میشن که نوع بر صورت محصولی که ما به دست ما میرسه تغییر کنه و نهایتاً ما غذای سالمی رو بر صورت نتونیم پیدا کنیم. این اطلاعات کمک روزافزونی بهشون میکنه که بدونن در کدوم منطقه میتونن بیشتر سرمایه گذاری کنن.
برصد این یک مختصری بود در مورد اسنپ فود. خیلی مسئله رو ساده نگیریم، بهش نخندیم که مثلا آقا من تو کارتم 100,000 تومان پول هست، چه ارزشی داره کارت منو هک کنه. اصلا این مسئله نیست. الان وقتی این اخبار به بیرون درز میکنه که حالا اسنپ اعلام کرده که با هکرها به توافق رسیدن، الان جنگ دیتاست. شما میایین اطلاعات رو در یک اپلیکیشن ایرانی یا خارجی قرار میدین و اون اطلاعات به واسطه پردازش و در نهایت به واسطه هوش مصنوعی میتونه کاملا بازار رو هدایت کنه، ذهن شما رو هدایت کنه و تغییرات لازم رو برای کنترل بیشتر بر صورت اون افراد به اپراتورها بده. برای همین نباید به این مسئله سطحی نگاه کرد و ما ایرانی ها متاسفانه عادت کردیم همه چیز رو به مسخره بازی بگیریم و نمیدونیم چه خطر بزرگی پیش رومون قرار داره. چندین ساله که از پروتئین حشرات دارن تو دام و تویر استفاده میکنن. نانهایی که الان از آردهای دولتی بر صورت درست میشه همشون حاوی آرد حشرات هستن که و شخصا خود من که خیلی وقت نون از بیرون نگرفتم تلاش میکنم نون در خونه درست کنم و امثال مثلا مرغ، تخم مرغ، سبزیجات هم از اطراف شهر تهیه کنم که به حال درگیر این بر صورت استانداردها قرار نگرفتن و این مسئله رو باید توجه کنیم و اگر توجه نکنیم این دایره لایتناهی ما رو گرفتار خواهد کرد. غذای ناسالم، مریضی های که به راحتی خوب نمیشن و نهایت دارو و درمان رو این مسائل باعث بشن که ما بیشتر درگیر این دکتر و درمان بشیم و کیفیت زندگیمون پایین بیاد. حالا در یک بحث بسیار جالب در مورد هجوم امپریالیسم جهانی به واسطه غذا در کشورهای مثل هند، مکزیک، ویتنام صحبت خواهیم کرد، ولی خب این یه مختصری بود در مورد اسنپ که بدونیم چه خطری داره ما رو تهدید میکنه و نسبت به این مسائل جدی باشیم و سعی کنیم به حال خیلی از اپلیکیشن ها اطلاعات مجانی ندیم. این اطلاعات مجانی نهایتاً بلای جان ما خواهند شد.